سیومی مای صحبت تلفنی اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون با پرزیدنت فدراسیای روسیه محترم ولادیمیر پوتین برگزار گردید. در رفت صحبت مسئله های مبرم همکاری دو جانبه تاجیکستان و روسیه مورد بررسی قرار گرفت. در این زمینه مسائل همکاری در ساحه مهاجرت کاری به طور مفصل محاکمه گردید. موافقه حاصل شد که به اداره های ساحوی جانب‌ها عاید به بیشتر فعال گردانیدن کار در این سمت دستورهای دخلدار داده شوند. سران دو دولت همچنین هماهنگی نزدیک ساختارهای حفظی حقوق و خدمات مخصوص را جهت مبارزه با تروریسم، اکستریمیسم و ظهورات جنایتکاری متشکل فراملی و همزمان مهم بودن تقویت منبعده همکاری آنها را تاکید نمودند. پرزیدنت ها اینچنین عاید به مسائل علاهیده روزنامه بین المللی و منطقوی تبادل افکار انجام دادند. جانب‌ها در برابر این جدول ملاقات های نزدیک دو جانبه را هماهنگ نمودند. پرزیدنت فدراسیای روسیه محترم ولادیمیر پوتین از پیشوای ملت دعوت کرد تا در واخور غیررسمی سران کشورهای اتحادیه دولت‌های مستقل و چاره‌بینی‌ها با مناسبت روز غلبه که در شهر مسکو برگزار خواهد شد اشتراک نمایند.